باز اینه جانیمانی چی رقم است؟ جانیمانی فقط در نفرای پیر باشه. سیاسترهای پیر، مردمان پیر. این نرم است. نرم است و گرم است که بزنه دیگه باز دیگه خوب خدا لپ جد میاد. خوب باز مزه میده. جانیمانی که زدی باز جانیمانی میشه خلاص. جانیمانی میشه. باز اینه دیگه چی رقم است اینی؟ این شکر پرست که زدی پاره میکنه. پاره میکنه. ماشاءالله دیگه ایسه هم تو طبخش هست. اینه تو مزه کی نمی رقم مزه چی گفته ایسه؟ کل دوستا و رفیقای ما که گرد ما جمع است. مثلا گپای چی در تلویزیون میمونه. خوی گپای چی؟ شکر پاره که زدی تو پاره نمیکنه. ماشاءالله دیگه ایسه دیگه باز در فامیل چند نفر هستی؟ در فامیل زیاد بودی خب مالی مستفید شدیم دیگه از اولادم من بچه‌ام جدا شده یک 6 نفر در خانه است. کماندان یکی سه دو تا کماندان یکی است. یکی است نرم کماندان یکی است. خودتون هم یکی است. بسیار خوب پایینیال بسم الله گفته اول کدامش پاره میکنین برای ما که ببینیم مزه و لذت همه دوستایی که در خارج از هایسته کسایی که از زمین نیکپای هستن براشون خود چی گفتنی داری؟ گفتنی ماست که باید وطن خود شکر پاره بزنه که پس جوان شوه. پس جوان شوه. اسقلانی رو بزنه که دیوانه شوه. این جانیمانی که پیر شوه. پیر شوه. دیگه خارج چی میکنه اینا؟ وطن خودش آرام آباد تو زندگی است که همین زندگی نه در امریکا نه در لندن است نه در هیچ جای نیست. شکر الحمدلله وطن ما مردم خوب قراری است. هر چیز پریمان است. یه نگمی خربزه سیل که دیگه خلاص. اینالی بسم الله گفته یک خربزه را پاره میکنیم ببینیم که لالا خودتان نام خودتان؟ محمد نسیم. لالای نسیم خودتان هم دیگه اینجا کاربر این خربزه را توکل به خدا این خربزه را هایش محترم گرفتیم دیگه توکل به خدا خربزه اسقلانی دیگه بخیر خرابه و اینا هم خرابه خود یک پاره که مزه و لذت ببینیم که چه رقم طعم و چه رقم لذت داره. کسایی که دیگه در خارج از گفتم دلشان آب شده یعنی ما خربزه را نوش جان میکنیم و شما هم تو ببینید دیگه. بسیار خوب دوست عزیز دیگه آی سر میگه چاقویشان در خانه مونده دیگه خود خانه ما. بسم الله اینای سوال بگی که ما خود یک نوش جان کنیم شما هر دوم بسم الله میکنیم بگی اول حق بگی بسم الله کنیم اینای سه هر دوم بسم الله میکنیم دیگه بسم الله دوری خربزه در کدام دولت است که در افغانستان رقم خربزه است؟ دوست عزیزم که